سلام دوستان، امروز سه‌شنبه ساعت 12 ظهر پارک شهر گرگان. پارک شهر گرگان در مرکز شهر گرگان و در شمال غربی میدان ولیعصر فعلی یا میدان کاخ سابق قرار داره. فضای زیبا و دلنشین که باعث شده روزانه شهروندان و مسافران زیادی به جای رفتن به جنگل‌ها به پارک شهر بیان. نفر به این گفته میگه به دنیا گفته دوستای عزیزم، اگر از ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک بزنید چون باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو ببینن و همچنین اگر چنل منو سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنین و میتونین زنگوله بالای پیجم فعال کنین تا ویدیوهای بعدی رو بهتون اطلاع بده. تاریخ افتتاح پارک شهر گرگان به فروردین ماه سال 1343 خورشیدی برمیگرده.
در داخل پارک شهر گرگان در قسمت جنوبی اون میز پینگ پونگ و همچنین تعدادی از لوازم ورزشی برای صبحگاه یا غروب قرار داده شده که جوانان و کودکان بتونن برای یک تفریح سالم از اون استفاده کنن. باغ روس‌ها یا همون کنسولگری سابق روسیه در مجاورت این پارک قرار داره. کاخ موزه گرگان که به نام‌های کاخ اختصاصی گرگان، کاخ سلطنتی گرگان و موزه گرگان معروفه، یه زمانی خاندان پهلوی برای اقامت در گرگان از اون استفاده می‌کردن و این بنا در حال حاضر تبدیل به موزه شده. این کاخ اولین کاخ موزه ساخته شده در کشوره.
متاسفانه فیلم برداری از داخل موزه ممنوع بود، ولی شما میتونین عکساش رو داخل اینترنت ببینین.